مرسی شجاعی هستم. توی اولین قسمت از آموزش نرم افزار کلو 3D میخوام یه توضیح و یه مقدمه‌ای در مورد نرم افزار و محیطش بهتون بدم برای دوستانی که مبتدی هستن و دارن از صفر شروع میکنن. ورژنی که من استفاده میکنم ورژن 7.1. بعد از اینکه شما نرم افزار رو نصب کردین و باز کردین نرم افزار رو، یک همچین محیطی رو بهتون نشون میده. توی این قسمت نمای 3 بعدی هست و قسمت بالا ابزارهای 3 بعدی رو میبینیم که گاهن بعضیاشون توی محیط 2 بعدی هم استفاده میشن. سمت راستش نمای 2 بعدی هست که اینجا نوشته 2D Pattern Window و ابزارهای 2 بعدی که گاهن بعضیاشون توی نمای 3 بعدی هم قابل استفاده هستن. سمت چپ لایبرری یا کتابخونه رو داریم که آیتم ها و چیزایی هستن که خود نرم افزار به طور رایگان در اختیار ما قرار داده، مثل آواتار، یه سری پارچه های آماده، هاردور اند تریمز، ملزومات لباس مثل دکمه جا دکمه، اپول و این چیزا. این چیزایی که اینجا توی لایبرری به ما نشون میده همون فایل های اسیتسی هست که توی درایو سی ذخیره میشه و روی هر کدوم از اینها که دابل کلیک کنیم محتویات این پوشه رو توی قسمت پایین به ما نشون میده. تو قسمت راست 2 تا پنجره داریم. یه آبجکت بروزره که هر آیتم و پارچه و هر چیزی که ما اینجا توی لباسمون استفاده کنیم میتونیم توی قسمت آبجکت بروزر پیداش کنیم و با کلیک کردن روی هر کدوم از اونها تنظیماتشون رو توی پنجره پایین پراپرتی ادیتور ببینیم. الان مثلا اینجا سربرگ فبریک هست و لیست پارچه هایی که ما توی کارمون استفاده میکنیم و اینجا بهمون نشون میده. با کلیک کردن روی هر لایه تنظیماتش توی پراپرتی ادیتور برای ما باز میشه. مثلا این سربرگ باتن دکمه هاست و باز کلیک کنیم روش تنظیمات دکمه ها رو برای ما نشون میده. توی این نوار پایین اگه دقت کنید 3 تا شکل میبینیم. اگه روی 2D کلیک کنیم فقط پنجره 2 بعدی رو بهمون نشون میده. اگه روی 3D کلیک کنیم فقط نمای 3 بعدی رو بهمون نشون میده و این مستطیلی که به 2 قسمت تقسیم شده هر 2 تا نما رو بهمون میده. موس رو که روی این خط وسط بیاریم شکل موس عوض میشه. کلیک کنیم و بکشیم به سمت راست و چپ میتونیم مقدار این 2 تا فضا رو تنظیم کنیم به دلخواه خودمون. کنار هر کدوم از این پنجره ها یه علامت هست که هر کدوم از اینا رو کلیک کنیم این از جاش در میاد و میتونه جابجا بشه. میبینید؟ و من مثلا میتونم اینو بیارم به این سمت، زیرش یه فضای خالی به من نشون میده. حالا اگه کلید موس رو رها کنم همینجا ثابت میشه. دوباره بخوام جابجاش کنم دوباره روی این علامت کلیک میکنم، از جاش خارج میشه و میتونم جابجا کنم. همه پنجره های دیگه هم همینطور. اینا رو هم حتی میتونیم در بیاریم از اینجا. میبینید؟ دوباره بیایم اینجا میتونیم بذاریم سر جاش. توی این آبجکت بروزر و پراپرتی ادیتور ما یه فلش دیگه هم سمت چپ میبینیم گوشه بالا. اگه اینو کلیک کنید اینا به صورت کشویی میره کنار صفحه قرار میگیره. پراپرتی ادیتور هم حتی همینطور. و ما میتونیم اینجا نمای بزرگتری داشته باشیم و دستمون بازتر باشه اگه زمانی که نیازی نداریم به این تنظیمات. دوباره روش کلیک کنیم دوباره برمیگرده. لایبرری هم حتی همینطور. اینجا هیستوری رو هم داریم که تاریخچه فعالیت هایی هست که انجام دادیم. روی هر چیزی هم حتی کلیک هم که کرده باشید سلکت کردن رو هم توی هیستوری بهمون نشون میده. دوباره با زدن این فلش جمع میشه. حالا به هر دلیلی اگه هر کدوم از این پنجره ها رو دیدین نیست و کاملا بسته شده و حتی اینجوری توی این کشویی هم نیست، میتونید از منوی دیسپلی، ویندو اینا رو دوباره برگردونید. این تیک هایی که میبینید کنار اینا خورده یعنی این پنجره ها الان باز هستن. به این اسمایی که این بالا هست همیشه دقت کنید. الان مثلا من تیک اینو بردارم میبینیم که بسته میشه.
مورد دیگه‌ای که بهتره بدونید توی قسمت settings تنظیمات نرم افزار هست. اولیش که لنگویجه که زبانه. شما اولی که برنامه رو نصب میکنید یه پنجره‌ای میاد براتون که زبان و واحد اندازه‌گیری رو انتخاب کنید. اگر احیانا اونجا انتخابی انجام ندادین و همینجوری اوکی زدین هیچ اشکالی نداره. اینجا دوباره میتونین تغییرش بدین که به صورت پیش‌فرض روی انگلیسی هست. روی user settings کلیک میکنیم و پنجره تنظیمات برای ما باز میشه. تو قسمت view controls preset در واقع حرکات موس رو بهمون نشون میده که پن، زوم، چرخش و پاپ آپ منیو که یعنی راست کلیک ما هست. اینا هر کدوم با چه کلیدهایی هستن. به طور پیش‌فرض بازم روی regular mouse هست که من پیشنهاد میکنم بذارید روی همین باشه. ولی اگه به طور همزمان مثلا از یک نرم افزار دیگه ای استفاده میکنید مثل 3ds Max و میخواید که حرکات موس توی هر دوتای اینا یکی باشه که قاطی نکنین میتونید بذارید روی 3ds Max. من میذارم روی همون regular mouse باشه. توی قسمت user interface اگه واحد اندازه‌گیری رو انتخاب نکرده بودین اینجا میتونید unit system واحد اندازه‌گیری سیستم رو تغییر بدین که من گذاشتم روی سانتیمتر. یعنی دیگه همه اندازه های الگوها توی تنظیمات اگه اندازه‌ای باشه همه رو به سانتیمتر یا نهایتا میلیمتر تبدیل میکنه. توی قسمت Mode and Toolbar 3D Toolbar یعنی ابزارهای نمای سه‌بعدی که اینا هست. اینجا تاپ یعنی که این ابزارها رو توی بالای صفحه برای من قرار داده. شما میتونید سمت چپ left، right سمت راست یا bottom قسمت پایین بچینید. 2D تولبار هم همینطور ابزارهای نمای دو بعدی و گروپ تول. اگه دقت کنید من یه لحظه اینو میبندم. ببینید یک سری از این ابزارها گروپ هستن. مثلا ابزار ادیت پترن برای اینکه بقیه ابزاراشو بیارین باید روش کلیک کنید و نگه دارین تا زیر مجموعش باز بشه. من دوباره یوزر ستینگ رو میارم یوزر اینترفیس. حالا اگه شما تیک گروپ تولز رو اگه بردارین همه این ابزارهایی که گروپ هستن باز میشه. مثلا من گروپ تولز رو تیکش رو برمیدارم و ابزارهای نمای سه‌بعدی رو هم میچینم سمت چپ. کلوز رو که بزنید کافیه که تغییرات اعمال بشه. من ابزارها اومد سمت چپ قرار گرفت و اینجا هم اگه دقت کنید این ابزارها باز شدن. اینا همه زیر مجموعه ادیت پترن بودن که باز شدن. ولی یه سری ابزارها هستن که دیگه بیشتر از این آن گروپ نمیشه، مثل ابزار پلیگان که همچنان گروپ هست و زیر مجموعهش هست، مثل ابزار اینترنال پلیگان. اگه دقت کنید یه سری از ابزارها اینجوری جمع شده و برای اینکه باز کنید باید روی این فلش‌های کوچیک کلیک کنید تا باز بشه که خب کارمون سخت میشه. ما میتونیم بیایم این ابزارها رو 3 ردیف بکنیم. این ابزارها دسته‌بندی شده با یک خط‌های عمودی. روی این خط که موس رو نگه دارید شکل موس عوض میشه. کلیک کنید و بکشید به سمت پایین. یک ردیف جدید بهمون نشون میده و کلید رو رها کنید این توی ردیف جدید قرار میگیره. اینجوری میتونید مرتب کنید ابزارهاتون رو. خب من این تنظیمات رو دوباره برمیگردونم به حالت قبل. این بیاد بالا، اینا هم دوباره گروپ بشه با هم دیگه. شما وقتی همون اول که نرم افزار رو نصب می‌کنید همه ابزارها سر جاشون هستن. اگر ابزاری رو پیدا نمی‌کنید مطمئن باشید که اینا زیر مجموعه یک ابزار دیگه‌ای هستن. خب حالا اگه فکر می‌کنید دیگه ابزاری نیست اونم باز میتونید از توی منوی دیسپلی بیاریدش. توی 3D تولبار ابزارهای قسمت سه‌بعدیه که الان برای من همش تیک خورده. ابزارهای دو بعدی هم 2D تولبار. بازم کنار همش تیک خورده و همه اینا هست. اگه پیدا نمی کنید یا کشویی شده یا اینا گروپ هستن و زیر مجموعه یه ابزار دیگه ایه. باز هم اگه ابزاری رو پیدا نکردین توی منوی بالا ما تو قسمت 3D Garment همه ابزارها رو داریم. همه ابزارهایی که توی قسمت سه‌بعدی استفاده میشن. 2D Pattern ابزارهایی که برای الگوهای دو بعدی استفاده میشن. سوینگ ابزارهای مربوط به دوخت و دوز هستن. حالا بیایم مثلا میخوایم که یک آواتار اد کنیم. روی آواتار دابل کلیک میکنم
پوشه هایی که هست رو به ما نشون میده تو این قسمت پایین. فیمیل که میشه آواتار خانم، کید آواتار کودک و میل آواتار آقا. روی فیمیل ویدیو دابل کلیک میکنم. برای وارد کردن آواتار روی آواتار نگه میداریم و دابل کلیک میکنیم. اینجا حرکات موسمون به چه صورت هست؟ با غلطک وسط کلیک، غلطک رو که بچرخونید میشه زوم این و زوم اوت کرد. روی غلطک کلیک کنید و موس رو تکون بدید، میتونید صفحه رو تکون بدید و با راست کلیک میشه دور مدل بچرخیم. توی نمای دو بعدی هم با دقیقاً همون وسط کلیده، دوباره با وسط کلید با غلطکش زوم این زوم اوت میکنیم و با کلیک کردن روی وسط کلیک میتونیم صفحه رو تکون بدیم. با کلیک کردن روی صورت آواتار میتونیم شکل آواتارمون رو تغییر بدیم. توی قسمت بادی استایلینگ، اسکین استایل الان در حالت کاستم هست. روی این مثلث که کلیک کنید یه لیستی از اسم آواتارهایی که داره رو بهمون میده و روی هر کدوم که کلیک کنیم هم صورت اون آواتار و کل پوست اون آواتار تغییر میکنه برای ما. و اینجا ما همه آواتارها رو داریم، همه آواتارهای کلو رو دارید و نیازی نیست دوباره دانلود بکنید. اما میایم مثلا توی پوشه هیر که مو هست، فقط 2 تا مدل مو داریم. توی قسمت پوز فقط 3 تا پوز داریم. با دابل کلیک کردن روی هر کدوم از اینها اوکی میکنیم و اعمال میشه. برای مو دابل کلیک و مو تغییر میکنه. حالا فرض کنیم که ما مدل‌های بیشتری میخوایم. یه سری مدل‌های رایگان هست، خود کلو در اختیارمون قرار میده. من الان نرم افزارم رو توی فایروال قرار دادم که به اینترنت وصل نشه. خب ولی اگه نرم افزار شما به اینترنت وصل میشه، توی قسمت لایبرری سربرگ سوم رو که بزنید وصل میشه به سایت کلوست کانکت و توی این قسمت اگه تیک فری رو بزنید همه محصولات و آیتم هایی که رایگان هستن رو اینجا بهتون نشون میده و مستقیم میتونید دانلود کنید. حالا فرض کنیم که شما نرم افزار رو تو فایروال قرار دادین و به اینترنت وصل نمیشه. اینجا وارد سایت کلوست کانکت میشیم. سایتش هم فیلتر نیست و نیاز به وی پی ان نداره. اگه قبلا اکانت ساختین که ساین این میشین، اگه نساختین ساین اپ رو بزنید. تو قسمت ساین اپ خب ایمیلتون، پسورد و دوباره پسورد رو مینویسین. اولین تیک رو باید حتما بزنید که یعنی قوانین رو رعایت میکنید. دومین تیک برای اینه که بهتون ایمیل بده در مورد مثلا خبرهای جدید و اینا که میتونین تیکش رو نزنید و create account رو کلیک میکنید و یه اکانت جدید میسازین. یا اینکه میتونید با اکانت گوگلتون ساین این بشین که اینو بزنید مستقیم با همون یوزرنیم پسورد جیمیلتون وارد سایت میشه. روی استور که کلیک کنید وارد فروشگاه کلو میشین. حالا من برای آواتارم میخوام پوز پیدا کنم. اول روی آل یعنی همه محصولات رو داره به ما نشون میده، همه محصولات رایگان و غیر رایگان. من برای آواتار میخوام روی آواتار کلیک میکنم، تیک پیج رو بر میدارم که فقط محصولات رایگان رو به من نشون بده. برای آواتار خانوم میخوام باشه، توی قسمت جندر اند ایج پس ویمن رو انتخاب میکنم و شما هر کدوم از اینا که انتخاب کنید اینا هی تغییر میکنه. حالا شد 300 تا محصول. روی تایپ که کلیک کنیم میگه که چه چیزی برای این آواتار میخواید. مدل خود آواتار رو میخواین، poses، pose، hair، مو، shoes، کفش، glasses، عینک، earring خب میشه گوشواره ولی کلا زیورالات شاملش میشه دیگه. و بادیز هم که در واقع بدن مانکن هاست. ممکنه مثلا از این مانکن های پایدار و اینا هم باشه. من پوز میخوام پس فقط تیک پوزز رو میزنم. حالا اینجا 90 تا محصول به من داره نشون میده، 90 تا پوزی که برای آواتار خانوم هست. لزوما همه این محصولات مال خود کلوست نیستن و اشخاص دیگه هم هستن که
محصول تولید میکنن و اینجا آپلود میکنن برای بقیه. مثلا یک محصولی رو که نگاه کنید، اینجا اسم محصول رو نوشته و زیرش کسی که این محصول رو تولید کرده. الان اینا کانکت افیشل که نوشته، یعنی اینا مال خود کلو هستش. بالاتر که بیایم، مثلا این اسم تولید کننده کلو لاور هست. خب میایم پایینتر و میتونیم پوزها رو ببینیم. خب الان من مثلا از این پوز خوشم اومد و میخوام دانلودش بکنم. فریه، اینجا هم نوشته FV2 که همون فیمیل V2 میشه، پس با اون آواتار ما به همخوانی داره. روش کلیک میکنم و اینجا توضیحات بیشتری در مورد محصول به من میده، از زاویه های مختلف که رندر گرفتن به من نشون میده و مشخصات محصول که برای ویمن هست، پوز و کلاً با آواتارهای خانم کلو مطابقت داره و تاریخ آپدیت شدنش و اینها. خب من اینو میذارم add to cart. دوباره یه توضیح مختصری نشونم میده و باز دوباره میذارم add to cart. این پنجره رو میبندم. اینجا سبد خرید منو داره به من نشون میده. بذارید یه محصول دیگه هم من انتخاب کنم. یه محصولی که مال خود شرکت کلو نباشه، یه نفر دیگه مثلا تولیدش کرده، مثلا این پوز که شخصی به اسم SO تولید کرده. توضیحاتش رو ببینیم. اینم نوشته که مطابقت داره، پس اینم میزنم تو سبد خرید. روی سبد خریدم کلیک میکنم. آیتم هایی که الان توی سبد خرید دارم رو به من نشون میده. چون رایگان هست، اینجا تیک Connect Terms of Service رو میزنم، یعنی که من قوانین رو پذیرفتم و قبول کردم. وقتی این تیک رو بزنید، اون وقت Place Order فعال میشه. و چون که این محصولات رایگان بوده، همین الان گزینه دانلود برای من فعال شد. اینا رو یکی یکی دانلود میکنم. جایی که دانلود شده رو میارم و اینا رو اکسترکتشون میکنم. اکسترکت تو بزنید که توی یک پوشه‌ای باشه. الان اینه. این یکی هم اکسترکت کنم. ساید لگ پوز. این دوتا رو قبلا امتحان کرده بودم. خب الان یکی این ساید لگ پوز هست. دقت کنید این باید فرمتش .pos باشه حتما. اینو من کپی میکنم توی فایل های assets کلو. فایل های assets کلو کجاست؟ تو درایو C users, public documents, کلو, assets. حالا از اینجا avatar، دوباره avatar، female video، pose، اینجا پیست میکنم. خب حالا میام توی نرم افزار کلو و پوشه پوز رو باز میکنم. اون پوز هایی که کپی کرده بودم اینجاست. یکیش اینه، یکیش هم اینه. دابل کلیک میکنم. پوز اونلی انتخاب باشه. پارشل پوز روی فول بادی هستش، یعنی که کل بدن آواتار رو تغییر میده. اگه تیک maintain current shoe pose رو فعال کنیم، صرف نظر از اینکه این پوزی که دانلود کردیم با کفش پاشنه بلند بوده یا کفش تخت، کفشی که همین الان پای آواتار هست رو نگه میداره. خب و align bottom to ground، یعنی بعد از اینکه پوز تغییر کرد، پایین ترین قسمت بدن آواتار رو با سطح زمین مماس میکنه و اوکی رو میزنم. که پوز برای ما کار کرد. پس حالا من اینو برمیگردونم دوباره. اوکی. میام کفش آواتار رو عوض میکنم، کفش تخت پاش میکنم. دوباره توی پوز همون پوز رو میخوام دوباره امتحان کنم و میخوام که ببینید این گزینه چجوری عمل میکنه. این تیک رو میذارم فعال باشه. اوکی که کنم، ببینید همچنان تخت بودن کفش رو حفظ کرده. این یکی پوز هم که سازندش یک غیر از کلو 3D بود رو هم امتحان میکنیم. اوکی، اینم برای ما کار کرد و اعمال شد به آواتارمون. این از این. به همین ترتیب میتونیم مو دانلود کنیم برای آواتارمون. تیک هیر رو میزنم.
تیک پوزز رو برمی‌داریم که فقط هیر بهمون نشون بده. موهایی که از این برای یه آواتار دیگه است. الان اینا مثلا FV2 اینا همه رو میتونید دانلود کنید و رایگان هست. دقیقا به همون ترتیب دوباره اد تو کارت میزنید، بعد وارد سبد خریدمون میشیم و دانلود میکنیم و توی فایل های اسیتس کلو کپی میکنیم. خب این بود از آموزش این قسمت که دیگه آماده سازی لایبرری و محیط نرم افزار رو توضیح دادم و قسمت بعد شروع میکنیم به رسم الگو و مدل سازی لباس. امیدوارم که آموزش های این قسمت براتون مفید بوده باشه و اطلاعات خوبی کسب کرده باشین. اگر این آموزش رو دوست داشتین حتما لایک کنید و کامنت بذارین و برای آموزش های بیشتر چنل رو سابسکرایب کنین.